بگید مردم آیا فکر میکنم که بیشتر مردم تو ایران آیا بیشتر از رپ لذت میبرن از لذتی که امریکایی از رپش میبرن؟ نه خب مقیاس اشتباهی. آخه آمریکا من جمعیتش بیشتره، هم سالهای بیشتریه که رپ توش بوده. خب رپ تو ایران از سال 80 به بعد اومده، یا 80 شمسی، یعنی میشه 2000 به بعد. ولی خب تو آمریکا 20 سال قبلش هم بوده. یعنی این که ما بخوایم الان مقایسه بکنیم این دوتا رو با هم دیگه، یه مقدار مقایسهش درست نیست. خب معلومه طرفدار رپ شاید تو آمریکا بیشتر از تو ایران، ولی ایران به نسبت جمعیتش الان بیشتر آدم سبکا رو در نظر بگیریم، جوونا بیشتر رپ گوش میکنن تا پاپ یا راک یا سبکای دیگه. یعنی رپ الان سبک ترندتریه تو ایران نسبت به بقیه سبک. Okay, what it's saying, it's basically not comparative because rap has been around in the United States for a very long time, but it's only been introduced to Iran from the year 2000 on.